سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگ. در خدمتتونیم با یه پانت کیک ساور کریم یا خامه ترش. مواد لازم این کیک: کره داریم 227 گرم، آرد داریم 375 گرم، شکر 500 گرم، تخم مرغ درشت 6 عدد، ساور کریم یا خامه ترش که خودمون درست میکنیمش. بعضی جا هم در دسترس هست، میتونن آمادهش رو تهیه کنید. حدود 250 گرم. وانیل داریم 1 قاشق چای خوری، نمک 1/2 قاشق چای خوری. در اینجا میتونید از جوش شیرین استفاده کنید، نصف قاشق چای خوری، یا اینکه 1 قاشق چای خوری بیکینگ پودر. میتونید جایگزین کنید، نه اینکه دوتاشو با هم. و کم کم موادمون رو خیلی آروم اضافه میکنیم. این هم همون خامه ترشمونه که درست کردیم. با همین لیستک فقط در حد مخلوط شدن اینا رو با هم اضافه میکنم. فقط زمان تخم مرغ‌ها رو خیلی باید دقت کنید، کم و زیاد نشه، دقیق باشه. دوتا با هم اضافه نکنید. حتما یه دونه کره و شکرمون هم که حدود 8 دقیقه میزنید تا حجمش 2 برابر بشه و کرم رنگ مایه کیک ما به این صورت در میاد. قلبتش همین زنی که گلوله آرد توش نمونه. قالبمون رو که چرب کردیم و آب پاشی کردیم، مواد کیکمون رو توی این قالب می‌ریزیم. یه کیک جذاب و خوشمزه است که ساده، کسایی که بخوان زیاد از خامه استفاده نکنن، کیک های خامه‌ای
این کیک ساده برای عصرانه و دوره، چون حجمش هم زیاده. میتونید البته موادتون رو نصف کنید و در قالب کوچیکتر استفاده کنید. به همین حجم برای مهمونی های عصرانه و کیک های صبحونتون از این کیک استفاده کنید. میریم که بذاریم تو فرن از قبل گرم شده با دمای 180 درجه تا کیکمون حدود 70 تا 80 دقیقه در این فرن میذاریم. البته از 50 دقیقه اون رو چک میکنیم. دوستان عزیز، اینم پانت کیک یا پوند کیک ما که پخته، پفش هم که میبینید. برش خوردنش هم همونطور که میبینید مثل یک قالب کره قشنگ نرم و راحت. این هم از بافت کیکمون.